دو بازی که به نام‌های ساکر و فوتبال مسمى است بدون شک یکی از محبوب ترین ورزش‌های است که در سطح جهان بازی می شود. 2500 سال قبل از میلاد یونانی‌ها، مصری‌ها و چینی‌ها همگی در بازی اشتراک کردند که از توپ با پادران استفاده می‌شد. در بیشتر چنین بازی‌ها از پا و حتی چوب به خاطر کنترل توپ استفاده می‌شد. فوتبال از دوره قرون وسطایی به بعد در اوایل قرن نهم در اروپای مدرن شروع به تکامل کرد. سوابق تاریخ فوتبال را به چین، یونان و روم باستان نسبت می‌دهد که همه آنها ادعا می‌کنند که آغازگر این ورزش بودند. اما این انگلیس بود که ساکر موسوم به فوتبال را به بازی که امروز می‌شناسیم تغییر داد. با توسعه ورزش فوتبال قوانین بیشتری اجرا شد و نشانه‌های تاریخی بیشتری تعیین شد. به عنوان مثال ضربه پنالتی در سال 1891 معرفی شد و کارت‌های قرمز یا سرخ و زرد در فینال جام جهانی 1970 میلادی معرفی شدند. در سال 1930 اولین جام فیفا در اوروگوئه برگزار شد. در آن زمان 41 عضو فیفا حضور داشتند. امروز فیفا بیش از 200 عضو دارد و جام جهانی یکی از بزرگترین رویدادهایی است که هر 4 سال یک بار اتفاق